تا حالا شده توی مهمونی محو تماشای کسی بشی که انگار یه میدون جاذبه نامرئی دور خودش داره؟ آدما به طرفش کشیده میشن، به حرفاش با دقت گوش میدن و تایمی که اونجاست همه حالشون بهتره. سوال اصلی اینه: آیا این کاریزما و توانایی نفوذ توی قلب‌ها یه هدیه خدادادی برای عده‌ای خاصه یا یه مهارته که من و تو هم میتونیم یادش بگیریم؟ سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوایم با چند تا راهکار علمی و عملی بریم ببینیم که چطوری میتونیم دوستای بیشتری پیدا کنیم و بعد اون ببینیم که چطور میتونیم تاثیرگذار یا کاریزماتیک باشیم. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و بعد دیدن این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چیه. همه ما این حسا رو تجربه کردیم. حس تنها افتادن توی جمع و اینکه نمیدونی چطوری باید با بقیه رفتار کنی. حس حسرتی که بعد یه مصاحبه کاری بهت دست میده بابت اینکه نتونستی خودتو خوب پرزنت کنی، نتونستی خودتو خوب نشون بدی. انگار ما داریم توی دنیای پر از آدم زندگی میکنیم که هیچکی نمیدونه با اون یکی چطور اصلا باید رفتار بکنه. ولی خبر خوشحال کننده اینه که امروز کسی رو پیدا کردم که به نظر میاد راهکارهای خوب و موثری داره برای نفوذ به قلب دیگران. دیل کارنگی، استاد روابط انسانی، با شاهکارش How to Win Friends and Influence People که تو فارسی به آیین دوستیابی ترجمهش کردن، امروز اینجاست. کتابی که یه چیزی حدود 80 سال از چاپش گذشته، اما وقتی میری سراغش به خاطر اصول پایه‌ای و انسانی که داره فکر میکنی که همین دیروز چاپ شده، همین دیروز یکی نوشتتش. اگه یادت باشه تو اپیزودهای قبلیمون رفتیم رو ساختن یه من قوی، قدرتمند و خودآگاه کار کردیم. فکر میکنم حالا وقتشه که با هم بریم ببینیم این من قدرتمند و تو دنیای بیرونی چجوری باید پرزنتش کنیم، چجوری باید نشونش بدیم که به نظر موثرتر بیاد، دوست داشتنی تر باشه. پس آماده باش تا با هم بریم سراغ رازهای نفوذ تو قلب دیگران. خب قبل از اینکه بریم سراغ تکنیکای عملی، بهتر بدونیم که یه اصل بنیادین و پایه‌ای وجود داره که بیس و ساختار فلسفه دیل کارنگی رو میسازه. این اصل میگه سعی نکن جالب باشی، سعی کن علاقمند باشی. ما فکر میکنیم برای اینکه محبوب شیم، محبوبیت داشته باشیم، باید بریم شروع کنیم یه سری داستان هیجان انگیز رو برای بقیه با آب و تاب تعریف کنیم. اما کارنگی میگه این بزرگترین اشتباهه. عمیق‌ترین و گرسنه‌ترین نیاز هر آدمی از نظر اون اینه که دیده بشه و بقیه بهش توجه کنن. وقتی تو نور رو میندازی رو خودت، میخوای توجه ها رو به سمت خودت جلب کنی، میخوای بگی من مهمم. اما وقتی سر چرا قوت رو میچرخونی و نور رو میگیری روی یکی دیگه، داری به اون آدم میگی تویی که برام مهمی، داستان تویی که برام من جالبه. حالا بذار یه ماجرا و قصه جالب از کتاب خود کارنگی برات بگم. تئودور روزولت، یکی از محبوب ترین رؤسای جمهور ایالات متحده آمریکا، یه راز خیلی جالب و بامزه‌ای داره. اون میگه هر وقت آقای روزولت یه مهمونی داشت، کسی رو دعوت میکرد که ببیندش، این کارو میکرد که از شب قبل میرفت سراغ مورد علاقه ترین چیز اون آدم، میگشت یا میپرسید که ببینه اون آدم به چه چیزی بیشتر از همه چی علاقه داره. میرفت در مورد اون مطالعه میکرد. چرا؟ چون اون میدونست که بزرگترین راز نفوذ به قلب دیگران اینه که بری سراغ مورد علاقه ترین چیز زندگیشون. رئیس جمهور بود، خیلی میدونست خیلی چیزا بود که بقیه ازش سر در نمی آوردن و اون چیزا رو میفهمید، ولی هیچ وقت نمی اومد دونسته های خودشو به رخ آدم روبروش بکشه. اتفاقا تماما گوش میشد و اگر حرفی داشت، حرف در مورد علاقه های آدم روبروش بود. این بود که همینطوری شده بود یکی از محبوب ترین رؤسای جمهور آمریکا. خب حالا که از این اصل بیسیک و پایه‌ای کارنگی سر در آوردیم، بریم سراغ جعبه ابزار عملیش. 4 تا تکنیک که کار واسط در میاره. تکنیک اول میگه صادقانه به دیگران علاقمند شو. حالا این یعنی چی؟ اولا اینو بگم که این به قول آقای کارنگی فقط یه تکنیک نیست، این یه نگاه واقعیه، یه جهانبینیه. در واقع تو میتونی در عرض 2 ماه با این تکنیک که خودت بری سراغ علاقمند شدن به دیگران، خودت بری سراغ آدمای دیگه، دوستا و رفیقای خیلی زیادی پیدا کنی. همین پروسه اگه برعکس عمل کنی، در موردش بخوای دیگران رو به خودت علاقمند کنی، ممکنه برای 2 سال هم طول بکشه. کارنگی میگه دفعه بعدی که خواستی با کسی ارتباط برقرار کنی، برای چند دقیقه بیا همه دغدغه‌های خودتو بذار یه گوشه،
فراموششون کن اصلا برای چند دقیقه. فقط برو سراغ دنیای اون آدم، کنجکاوی کن در مورد علاقمندی‌های اون آدم، چیزایی که اون دوست داره، دنیایی که اون تو ذهنش داره میگذره. اگه بفهمی دنیای اون آدم چه شکلیه، دنیای درونیش ذهنیش چه جوریه، دنیای بیرونیش زندگی واقعیش چه شکلی داره میگذره، حتما میتونه دوست خوبی برات بشه. چرا؟ چون اون آدم بعد یه مدت صداقت تو رو در مورد اینکه بهش علاقه داری درک میکنه. تکنیک دوم میگه لبخند بزن. این مورد تو نگاه اول انقدر ساده است که به نظر اصلا مسخره میاد، ولی قدرت باور نکردنی داره. یه لبخند صادقانه قبل اینکه ارتباط رو شروع کنی با کسی، در واقع به اون آدم اعلام میکنه که من از دیدن تو خوشحالم، من دوستتم. ولی حواست هم باید خیلی جمع کنی. ما در مورد یه لبخند زورکی و مکانیکی اصلا حرف نمیزنیم، ما داریم در مورد اون لبخندی حرف میزنیم که از چشا شروع میشن. تکنیک سوم میگه یادت باشه که اسم هر کسی شیرین ترین و جذاب ترین صداییه که میتونه بشنوه. اسم ما اساره هویت ماست. وقتی یکی به اسممون ما رو صدا میزنه، در حقیقت داره بهمون میگه که بهمون یادآوری میکنه که تو چقدر آدم مهمی برام، من تو رو به خاطر سپردمت، تو یاد من موندی. این خیلی مهمه. من اخلاق ندارم علی؟ نه بذار یه مثال برات بزنم از همین کتابی که الان داریم حرفشو میزنیم. تو قرن 19 اندرو کارنگی، پدر صنعت فولاد ایالات متحده آمریکا که تشابه اسمی هم داره با دیل کارنگی خودمون، ولی فقط یه تشابه اسمیه، نسبتی با هم ندارن. این بابا میخواست چیکار کنه؟ تو صنعت راه آهن یه مشارکت بزرگی بکنه. میخواست ریلای فولادیشو به یه شرکت خصوصی بزرگ بفروشدش. رئیس اون شرکت خصوصی اسمش چی بود؟ جی ادگار تامسون. حالا اینجا اندرو اومد چیکار کرد؟ اندرو اومد تو شهر پیتسبورگ ایالت پنسیلوانیا، همون جایی که آقای تامسون شرکتش بود، یه شرکت فولادسازی بزرگ زد و حدس بزن اسمشو چی گذاشت؟ شرکت فولادسازی ادگار تامسون. وقتی آقای تامسون این خبره رو شنید، دیگه نیاز به حدسم نداره که باقی مونده خرید اون پروژه راه آهنش و ریلای راه آهن رو از کی انجام داد. ممکنه با خودت بگی خب این یه مثال از آدم گنده هاست، یکیشون پدر صنعت فولاد آمریکا بوده، یکیشون شرکت خصوصی داشته تو حوزه راه آهن آمریکا. ولی نه، این مثال ابعاد بزرگی داره، به خاطر اینکه اینجور مثالان که به ذهن آدم میمونه. ولی تو زندگی واقعی خودمون من فکر میکنم همه ما تجربه کردیم وقتی کسی رو به اسم کوچیک و اسم فامیلیش صدا میزنیم، هر بار که میبینیمش اینجوری صداش میزنیم، آدمی که نمیشناختیم، آدمی که جدید بوده، این حس رو واقعا بهش منتقل میکنیم که تو آدم مهمی، من دارم از نظر ذهنی روت وقت صرف میکنم، دارم به دنیای تو هم تو ذهنم رسیدگی میکنم. و همین میتونه ما رو تو دوست پیدا کردن، دوستیابی یه قدم دیگه ببره جلو. تکنیک چهارم یه خود با اون شکل زندگی ماها مخصوصا توی ایران فرق میکنه. اینجوریه که هر کدوممون میریم بالا منبر دیگه پایین نمیاد. تکنیک چهارم میگه سعی کن خوب بشنوی، گوش خوبی باشی برای دیگران. بیا و دیگران رو تشویق کن تا در مورد خودشون حرف بزنن. خیلی از ما فکر میکنیم برای اینکه دوست داشته باشیم آدما رو، بتونیم سلکتشون کنیم به عنوان دوستمون، رفیق خودمون، باید شروع کنیم مدام حرفای هیجان انگیز بزنیم، آب و تابش بدیم، چرب زبونی کنیم. نه، کارنگی میگه جذابترین آدما کسایی هستن که به ما یا به آدمای روبرویشون اجازه ابراز وجود میدن، اجازه حرف زدن میدن. اینجا داستان جالب کارنگی در مورد خودشه. میگه یه شب توی مهمونی بودم، دعوت شده بودم به یه مهمونی، یه گیاهشناس معروفی اتفاقی افتاد کنار دست من. میگه یهو دیدم که این گیاهشناسه آدمیه که به کار خودش خیلی علاقه داره، خیلی دوست داره در مورد تحقیقاتی که تو رشته خودش انجام داده حرف بزنه. میگه منم کلا سومون بکم نشستم تا آخر اون مهمونی، با همین آدم هم کلام بودم و ساکت به حرفاش گوش میدادم. فقط هر از گاهی یه سری سوالی که فکر میکردم هوشمندانه است، بیشتر ترغیبش میکنه به حرف زدن، اون سوالا رو ازش میپرسیدم. میگم همین باعث شد که اون آدم بیاد و با آب و تاب زیاد در مورد تحقیقاتش، در مورد اینکه داره الان چی کار میکنه، پروژه های چند سالش، برای من حرف زد
و اتفاقی که افتاد این بود. آخر شب وقتی مهمونیه تموم شد و میزبان مهمونیمون اومد برای خداحافظی از ما، همین آقای گیاهشناس معروف برگشت به میزبانه گفتش که یکی از باحالترین، یکی از جذابترین آدمایی که من باشون مصاحبت داشتم، باشون نشستم گفتگو کردم، همین آقای کارنگیه. پس بیا تو گپ و گفتایی که با دیگران داری، به جای اینکه مدام به این فکر کنی که پس کی نوبت حرف زدن من میشه، تمام تمرکزتو بذار رو حرف آدم روبرویت. کافیه که مثل آقای کارنگی یه چند تا سوال خوب و هوشمندانه هم از طرف در طول اون صحبتاش بپرسی تا اون آدم عاشق تو بشه. اینجوری باز تو یه قدم دیگه برای پیدا کردن یه دوست خوب پیش رفتی. خب تا اینجا یاد گرفتیم که چجوری بریم و دوست پیدا کنیم، اما گاهی اوقات ما خودمونم احتیاج داریم که رو دیگران تأثیر بذاریم دیگه. گاهی اوقات لازمه که بقیه رو با خودمون همراه کنیم، با طرز فکر خودمون همراه کنیم دیگه. اینجا هم کارنگی اصول انقلابی خودشو داره و حرفایی میزنه که هر جایی نمیشنویم. اصل اول اون میگه تنها راه پیروزی تو هر بحثی دوری کردن از همون بحثه. حالا این یعنی چی؟ این حرف چی میگه؟ نکنه منظورش اینه که ما همه جا باید کوتاه بیایم، تو هر بحثی دست پایین رو بگیریم و بی خیال شیم. نه، کارنگی میگه تو توی بحث نمیتونی پیروز بشی. اگه شکست بخوری تو بحث که خب اصلا قضیه روشنه، شکست خوردی. ولی حتی اگه موفقم بشی، یعنی بجنگی، اون بحث رو ببری، بازم تو باختی. در واقع اومدی غرورش رو شکستی، اون آدم رو انگار زیر پات له کردی. تو هر بحثی اگه تو موفقم بشی، کار مهمی که کردی اینه که اشتباه طرف مقابل تو ازش رونمایی کردی، نشون دادی که اون آدم داره اشتباه میکنه. این یعنی شکستن و خورد کردن طرف مقابله. حالا مثال عینیش هم دقیقاً اینه. کارنگی میگه باز یه جای دیگه مهمون بودم، نشسته بودیم داشتیم با یه سری آدم حرف میزدیم، یه نفر اومد یه نقل قولی کرد که نسبتش داد به شکسپیر، اما من میدونستم که این حرفی که داره میزنه مال کتاب مقدس، اصلا ربطی به شکسپیر نداره. میگه همین که اومدم شروع کنم ثابت کنم به این آدم که این نقل قول رو داری اشتباه میکنی، مال شکسپیر نیست، دوست کناریم با پاش زیر میز زد به پام. میگه همونجا من ساکت شدم. بعد مهمونی دوستم منو کشید کنار، بهم گفت میخواستی چی کار کنی؟ میخواستی بهش ثابت کنی که داره اشتباه میکنه؟ به نظرت اگه مثلا این کارو میکردی اون آدم بیشتر تو رو دوست داشت؟ دلیلی نداره که ما بخوایم مثلا برای نشون دادن خودمون بریم آبروی یکی دیگر رو ببریم. آره، وقتی میریم تو بحث با یکی، در واقع به زور داریم یه آدمی رو میبریم تو موضع دفاعی، میره عقب وامیسته تو یه حالت دفاعی و اونجاست که بیشتر و بیشتر رو حرف خودش پافشاری میکنه، حتی اگه غلط هم باشه. همینجا وقتی تو وارد بحث نمیشی، وارد یه جور مجادله نمیشی با طرف مقابلت و مثلا میشینی یه گوشه و فقط سرتو تکون میدی، سوالای بیشتری تو ذهن اون آدم در مورد تو پیش میاد. همین جوری این جذبه تو اون آدمو بیشتر میگیره که آقا من دارم حرف درست میزنم، حرف غلط میزنم، این آدم با این سر تکون دادنش داره منو تایید میکنه، تاییدم نمیکنه. اینو احتمالا هممون تجربه کردیمش. اصل دوم حرفش اینه که اجازه بده طرف مقابلت احساس کنه که ایده خودشه. هیچکی دوست نداره که بقیه بهش دستور بدن، دوست نداره امر و نهی بشنوه. ولی خب همه ما همونطوری که خودتونم میدونین عاشق ایده های خودمونیم، میخوایم حرف خودمون به کرسی بشینه. دیل کارنگی میگه رهبر باهوش اونیه که به جای دیکته کردن ایده خودش بیاد بذر اون ایده رو تو ذهن آدمای روبروش بکاره، بعد با یه سری سوال خیلی هوشمندانه باعث شه که طرف این حس بهش دست بده که این ایده خودم بود. بیاین از خودمون مثال بزنیم، از دنیای امروزیمون. فرض کن تو میخوای به همکارات بگی که آقا ما خیلی با هم هماهنگ نیستیم. میتونه اینطوری باشه که تو بری بهشون دیکته کنی که فلان نرم افزار رو از فردا همتون باید استفاده کنین تا این هماهنگی بینمون بیشتر شه. میتونه هم اینطوری باشه که برگردی بگی بچه‌ها حس میکنم یه خورده ما توی روند کاریمون با هم دیگه کند شدیم، احساس میکنم روابطمون خیلی خوب هماهنگ نیست، سرعتش خیلی خوب نیست. نظرتون چیه که مثلا به یه نرم افزار دیگه ای فکر کنیم با هم؟ شاید بتونیم با کمک هم دیگه، با هم فکری، با هم
یه ابزاری پیدا کنیم، یه نرم افزار جدیدی پیدا کنیم که این هماهنگیمون رو بهتر کنه با هم. با این کار تو در واقع اومدی همکارای خودتو، کسایی که باهات کار میکنن و شریک کردی توی حل مسئله. اینجوری اونا خودشون میرن فکر میکنن، ایده رو تو دادی ها، دقت کن به این، اصل ایده هنوز مال خودته. اونا میرن به همون ایده فکر میکنن و وقتی خوب درکش کنن، در موردش به نتیجه برسن، با تمام وجودشون برای اینکه اجرایش کنن می‌جنگن. اول این برنامه یه سوالی پرسیدم که این کاریزما بودنه، تاثیرگذار بودنه، این توانایی نفوذ به قلب دیگران، آیا یه موهبت خدادادیه، یه هدیه از خداست برای یه سری آدم خاص، یا اینکه یه مهارته که من و تو هم میتونیم یادش بگیریم؟ فکر میکنم حالا یه جواب روشنی برای این سوال داریم. کاریزما نتیجه طبیعی و قابل پیش بینی مجموعه‌ای از یه سری مهارت‌های ساده و قابل یادگیریه. مهارت‌هایی که همشون بر پایه یه اصل بنا شدن: فراموش کردن خودمون و تمرکز صادقانه روی دیگران. فقط یه قدم کوچولو از قدمایی که گفتیم و شنیدیم امروز رو بردار تا ببینی که چطور تمرکزت از روی من برداشته میشه و میره روی تو. تیک تاک، یه تیکه سبز کنار هدفات. دنبالش کن.